چرا قیمت بیت کوین $100,000 هست و یه سری از آدم‌ها حاضر هستن که برای این ارز دیجیتال این مقدار هزینه کنن. تا انتهای این ویدیوی آموزشی همراه باشین که یه سری فکت‌های مهم در ارتباط با این موضوع بهتون توضیح بدم. همونجور که احتمالاً میدونین در حال حاضر بیت کوین با قیمتی حول و حوش $115,000 داره معامله میشه و جزء 10 دارایی برتر توی دنیا طبقه بندی شده. اگر نگاه بکنی حتی بزرگتر از دارایی مثل نقره توی این ردبندی قرار گرفته و پایینتر از سهام شرکت‌های معروفی مثل اپل، آمازون، شرکت گوگل قرار گرفته که اگر توجه بکنی مارکت کپ اون حتی خیلی نزدیک به شرکت‌هایی مثل آمازون و گوگل هستش. حالا چه عامل مهمی باعث شده که قیمت بیت کوین این مقدار توی سالهای اخیر ارزش پیدا بکنه و بتونه جایگاه خودش رو تو بین تمام دارایی‌هایی که در سطح دنیا هست تثبیت بکنه؟ شاید به اشتباه خیلی از شماها فکر بکنین که دلیل اصلی اون سرمایه‌های بزرگ سازمانی هستش که وارد این عرصه شده، ولی پاسخ این موضوع به عنوان این موضوع نیست. باید یه مقدار برگردیم به عقب‌تر. زمانهای گذشته اگر اشخاصی میخواستن حساب و کتاب‌ها رو دقیق داشته باشن از یه سری دفتر کدها استفاده میکردن که شما دارین نمونهش رو توی تصویر مشاهده میکنین. تمام حساب و کتاب‌ها، تمام جزئیات توی این دفتر کل وارد میشد. مثلا من اومدم 100,000 تومان به شماها پرداخت کردم، جزئیات کامل این پرداختی اونجا قرار گرفته بود. حالا سیستم بانکی شاپرک داخل ایران اومده همین کار رو به شکل الکترونیکی در قالب سیستم های کامپیوتری برای من و شما انجام داده. مثلا من اگر دارم 1,000,000 تومان، 10,000,000 تومان، 100,000,000 تومان به حساب شماها واریز میکنم، داره این رو دقیق بررسی میکنه که اولا این پول از حساب من خارج شده و الان وارد حساب شماها شده و اینها دقیقاً موارد مهمی هستش که باید به شکل ریز و دقیق تمام جزئیات اون توی این دفتر کلی که از قضا به شکل متمرکزم هست، در اختیار دولت ها هست، در اختیار سیاستگزارها هست، به شکل کاملی محفوظ باشه. احتمالا یادتونه توی چند ماه اخیر یه سری از بانک های ما هک شدن. در رأس اونها بانک سپه و همینجور بانک پاسارگاد بود. مشکل اساسی کجا بود؟ مشکل اساسی سیستم متمرکزی بودش که این دفتر کلها داشتن. به خاطر اینکه این سیستم ها یه سیستم کامپیوتری یا چند تا سیستم کامپیوتری بودن، یه سری از هکرها از بیرون اومدن به این سیستم ها نفوذ پیدا کردن و در نهایت کل سیستم بانکی رو دچار اختلال کردن. من و شمایی که کارت بانک سپه یا پاسارگاد رو داشتیم عملا نمیتونستیم نقل و انتقالی توی اون بازه زمانی انجام بدیم تا اینکه دوباره اون سیاستگزارها، اون افرادی که پشت این سیستم متمرکز بودن، می آمدن تمام دیتا و اطلاعات رو به شکلی بازیابی میکردن. حالا میدونیم بحران بزرگ کجا پیش می آمدش؟ اونجایی که تمام بکاپ هایی که از این سیستم های متمرکز وجود داشت به یک باره از بین میرفت و اون موقع من و شمایی که داخل این بانک ها حساب بانکی داشتیم، پولی داخل این بانک ها نگهداری میکردیم، عملا داراییمون از بین میرفتش. پس مهمترین دلیلی که سیستم های غیر متمرکز به وجود اومد، سیستم های بلاکچینی خیلی مورد استقبال قرار گرفتش، دقیقا همین ضعف‌هایی هستش که توی سیستم های سنتی و بانکداری فعلی در سطح دنیا وجود داره. در واقع شخص یا اشخاصی که نام مستعار اونها ساتوشی ناکاموتو هستش، توی سال 2008 بعد از بحران بزرگ مالی که در سطح دنیا به وجود اومدن یه سیستم مالی غیر متمرکز رو به وجود آوردن که در واقع دست دولت‌ها از اون کوتاه باشه. افرادی مثل من و شما بتونن این سیستم مالی رو کنترل بکنن. من و شما بتونیم با همین سیستم کامپیوتری که در اختیار داریم جزء افرادی باشیم که اون دفتر کل رو نگهداری میکنیم. یه مقدار برگردیم به عقب‌تر. سیستم بانکداری چیکار میکردش؟ اون دفتر کلا رو این شکلی نگهداری میکرد. بکاپ هایی هم که توی سیستم های مختلف دارن دقیقاً از همین دفتر کل ها هستش. از تمام جزئیات، دخل و خرج ها، معاملات و
دارایی هستش که من و شما توی حساب بانکیمون داریم. در واقع همین سیستم مالی اومده نوع غیر متمرکزش بر بستر شبکه‌های بلاکچینی ایجاد و راه اندازی شده. اولین ارز دیجیتالی هم که این سیستم رو به کار گرفت ارز دیجیتال بیت کوین بود که حالا یه سری سازوکارها داشت که مورد استقبال عمومی هم قرار گرفتش. اولا دیتا و اطلاعاتی که توی این دفتر کلها نگهداری میشه به صورت رمزنگاری هستش. یعنی من و شما اگر همین الان بیایم کل دفتر کل شبکه بیت کوین رو دانلود بکنیم هیچی ازش متوجه نمیشیم. چرا؟ چون به صورت رمزگذاری هستش. کسی اون کلیدش رو نداشته باشه نمیتونه متوجه این دیتا بشه. نکته بعدی، تمام این دیتا و اطلاعات و این دفتر کلها توی سیستم های مختلف توی سراسر دنیا پخش شده. مثلا اگر یه زمانی اینترنت ایران هم قطع بشه، افرادی که از داخل ایران این دفتر کلها رو نگهداری میکردن هیچ خللی توی این سیستم به وجود نمیادش. چرا؟ چون افراد دیگه توی جاهای دیگه دنیا هستن که این دفتر کلها رو دارن نگهداری میکنن. از طرف دیگه دیتا و اطلاعاتی که در قالب این دفتر کلها نوشته میشه، ثبت و ضبط میشه، به هیچ عنوان هم قابل تغییر نیستش. این موضوع رو ما میتونیم هم روی ضعف این سیستم لحاظش بکنیم، هم روی نقاط قوت این سیستم لحاظش بکنیم. چرا نقطه ضعف؟ چرا نقطه قوت؟ فرض بکنید که من به اشتباه یک واحد ارز بیت کوین رو به حساب شماها واریز میکنم. توی سیستم بانکی شما میتونید این رو برید ادعاش رو ثبت بکنید، در نهایت اون پول رو پس بگیرید. ولی توی شبکه‌های بلاکچینی از اونجایی که هویت افراد هم مشخص نیست، یه آدرس کیف پول دارن که معلوم نمیکنه که اون شخص کجای دنیا داره زندگی میکنه، پس در عمل ما نمیتونیم دارایی خودمون رو مثل سیستم بانکی پس بگیریم. پس این جزء نقاط ضعفش به حساب میاد. چرا جزء نقاط قوت به حساب بیاریم؟ چون در عمل هر دیتا و اطلاعاتی که اینجا نوشته بشه ثبت و ضبط میشه، تمام افرادی که داخل شبکه هستن اون رو بررسی میکنن، توی دفتر کلهای خودشون اون رو واردش میکنن. پس در عمل دیگه قابل تغییر نیست. من نمیتونم بیام یک واحد بیت کوینی که دارم به 2 نفر همزمان واریزش بکنم، بگم که مثلا رضا و حسن هر کدوم این یه واحد بیت کوین منو بگیرن. شبکه و اون افرادی که توی این شبکه حضور دارن میان این دیتا رو بررسی میکنن. اولین تراکنشی که اتفاق افتاده یا اون تراکنشی که کارمزدش بالاتر هستش اون رو تایید میکنن، اون یکی رو میندازن دور و در عمل تایید نمیشه. پس جزء نقاط قوت این سیستم به حساب میاد. حالا شبکه بیت کوین فلسفه‌اش کلا این بودش که یه ارزی باشه در اختیار همه مردم، اولا تورم نداشته باشه، تعداد کل واحدهاش 21 میلیون باشه، از همون ابتدا مشخص باشه که برخلاف دلار و یورو و خیلی از ارزهایی که در سطح دنیا به صورت فیات هستن، دولت‌ها اون رو کنترل میکنن، دیگه قابل تورم نباشه، قابل تولید نباشه و ارزشش روز به روز کاسته نشه. از طرفی مردم واقعا ازش استفاده بکنن. ولی الان دیگه یه جورایی از اون فلسفه وجودی خودش فاصله گرفته. اولا شرکت‌های بزرگی مثل ماکرو استراتژی یا حتی کلی شرکت دیگه که بلک راک هم جزء اونها هستش اومدن ETF های بیت کوین رو تصویب کردن، مقدار زیادی بیت کوین دارن نگهداری میکنن و عملا این سیستم که قرار بود روزی یه سیستم مالی باشه، یه سیستمی جایگزین دلار باشه، در عمل الان ذخیره ارز به حساب میاد، ذخیره سرمایه گذاری برای افراد به حساب میاد. اینکه این همه شرکت بزرگ در سطح دنیا دارن میان بیت کوین خریداری میکنن و اون رو جزء سبد دارایی خودشون لحاظ میکنن، دقیقاً به خاطر اینه که دیدن که این سیستم به چه شکلی داره عمل میکنه، چقدر سریع تونسته توی دنیا رشد بکنه و مورد اقبال قرار بگیره. از طرف دیگه یکی از دلایل مهمی که باعث شده شبکه بیت کوین و کلا شبکه بلاکچینی اون مورد اقبال عمومی قرار بگیره اینه که این دفتر کلی که قبلتر بهتون نمایشش دادم، اگر بخواد تراکنشی در قالب اون اتفاق بیفته، ماینرهای شبکه هستن که باید این موضوع رو تایید بکنن. یعنی من و شما یه تراکنشی انجام میدیم، این موضوع از طریق ولت ما ارسال میشه به نودهای شبکه یا دفتر کلی که این موضوع وجود داره، بررسیش انجام میشه. مثلا من اون یه واحد بیت کوین رو به 2 نفر همزمان ارسالش نکنم، صحت و سقم تراکنش سنجیده میشه، اگر درست باشه
این موضوع در قالب یه بلاک توی شبکه بلاکچینی ذخیره میشه، به هیچ عنوان هم دیگه قابل تغییر نیستش. کسایی هم که این بلاک رو به شبکه بلاکچینی اضافه میکنن ماینرهای شبکه به حساب میان که اگر توجه بکنی یه همچین سیستم های قوی در سراسر دنیا اومدن خریداری کردن، سوله های بزرگی رو گرفتن، مکان های مخصوصی رو برای این موضوع تعبیه کردن و دارن ماین بیت کوین رو یه جورایی انجام میدن. در واقع یه جورایی میتونیم بگیم شبیه به طلا هستش، یه جورایی شبیه به معادن طلا به حساب میادش که یه سری دستگاه‌های مکانیکی سنگین اونجاها فعالیت میکنن، طلا رو استخراج میکنن و من و شما داریم ازش استفاده میکنیم. ماینرها هم توی شبکه همچین کاری رو دارن انجام میدن، همچین سازوکاری رو دارن دنبال میکنن. پس اینها دلایل مهمی هستش که باعث شده از سال 2008 تا امروزی که سال 2025 هستش بیت کوین مورد اقبال عمومی و در وهله بعدی مورد اقبال شرکت‌های بزرگ و دولت‌ها قرار بگیره. الان خیلی از دولت‌ها مثل خود آمریکا دنبال این هستن که قانونگذاری‌های گسترده‌ای رو توی این زمینه انجام بدن و حتی خود آمریکا و دونالد ترامپ که رئیس جمهور فعلی آمریکا هست دنبال اینه که ذخیره استراتژیک بیت کوین برای خودش لحاظ بکنه. یعنی یه چیزی مشابه دهه‌های گذشته که نیکسون رئیس جمهور آمریکا و خیلی از رئیس جمهورهای قبلی اون رو دنبال کردن و طلا رو توی آمریکا به تعداد زیادی به مقدار زیادی ذخیره سازی کردن. الان هم دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا دنبال اینه که یه همچین سیاستی رو دنبال بکنه، بخش زیادی از بیت کوین های دنیا رو توی آمریکا لحاظ بکنه و نگهداری بکنه، شرکت های بزرگ آمریکایی توی این زمینه وارد بشن که در نهایت طی سالهای بعد بتونه یک کنترل بیشتری رو داخل این بازار داشته باشه. پس به این دلایل مهم هستش که می‌بینید قیمت بیت کوین از سال 2008 که زیر $1 بود تا امروز به حدود $115,000 رسیده و همچنان هم پتانسیل این رو داره که ظرف سالهای گذشته عددهای بالاتری رو هم ببینه. چرا؟ چون که این اقبال عمومی، این سرمایه گذاری بزرگ سازمانی روز به روز داره روی بیت کوین و ارزهای دیجیتال بیشتر و بیشتر میشه. پس اگر میخواین از این قافله جانمونی، بهتون توصیه اکید میکنم که حتما به عنوان سرمایه گذاری هم که شده توی کاهش های قیمت بیت کوین و اتریوم که ارز شماره 1 و 2 بازار هستن رو خریداری بکنید، داخل سبد خودتون نگهداری بکنید. اگر هم میخواین یه مقداری حرفه‌ای تر توی این بازار رفتار بکنین، درآمد دلاری به شکل هفتگی و روزانه و ماهانه داشته باشین، من یه استراتژی آموزشی رایگان آماده کردم که با استفاده از اون هم میتونین رو ارز بیت کوین و اتریوم و ارزهای بزرگ بازار معامله انجام بدین، هم میتونین روی دسته پرریسک‌تر ارزهای بازار که به عنوان میم کوین شناخته میشه نوسانات خوبی رو بگیرین و در نهایت نتایجی که روی تصویر مشاهده میکنین که افرادی از دل خود شماها هستن و اونها رو به دست آوردن، همچین نتایجی رو داخل بازار کسب بکنید. برای دریافت این استراتژی و آموزش ها فقط کافیه که وارد لینکی که توی کپشن این ویدیو براتون گذاشتم بشین و در نهایت این آموزش ها که کاملا هم رایگان هستش رو مشاهده بکنین و اونها رو اجرایی بکنین. این آموزش ها رو من به ساده ترین شکل ممکن براتون ضبط کردم، جوری که اگر شماها هیچ دانشی تو زمینه تحلیل تکنیکال هم ندارین، با استفاده از ابزارهای هوش مصنوعی که داخل همین ویدیوها آموزش دادم میتونین نقاط دقیق ورود بهینه و همینجور استابلاس و TP و تارگت های خودتون رو برای معاملاتی که دارین ست بکنین. پس تا فرصت هست، تا این استراتژی رو داخل بازار جواب میده، تا از قافله عقب نیفتادین، بهتون توصیه اکید میکنم که این ویدیوها رو ببینید، اونها رو اجرایی بکنید و نتایج خودتون رو حتما برای من ارسال بکنید که این موضوع به شدت برای خود من دلگرم کننده هستش. موفق و پرسود باشید.